برگ سبز، برنامه شماره 200. چشم بگشا، چشم بگشا که جلوه دلدار به تجلی رو دیوار. این تماشا چو بنگری گویی لیس فی الدار غیره دیار. سر نهادیم به سودای کسی کین سر از اوست، نه همین سر که تن و جان و جهان یک سر از اوست. گر گل افشاند و گر سنگ زند چه توان کرد، گر گل افشاند و گر سنگ زند چه توان کرد. مجلس و ساقی و مینا و می و ساغر از اوست. گر به طوفان شکند یا که به ساحل فکند، ناخدایی است که هم کشتی و هم صرصر از اوست. من به دل دارم و شاهد به رخ و شمع به سر، من به دل دارم و شاهد به رخ و شمع به سر. آنچه پروانه دل سوخته را در پر از اوست. از من ای باد بگو خیل گنهکاران را، از من ای باد بگو خیل گنهکاران را. غم مدارید که گر جرم ز ما آذر از اوست. همه شب بر آستانت
شده کار من گدایی، به خدا که این گدایی ندهم به پادشاهی. ز دو دیده خون فشانم ز غمت شب جدایی، ز دو دیده خون فشانم ز غمت شب جدایی. چه کنم که هست اینها گل باغ آشنایی. سر برگ و گل ندارم به چه رو روم به گلشن، سر برگ و گل ندارم به چه رو روم به گلشن، که شنیده ام ز گلها همه بوی بیوفایی. در گلستان چشمم ز چه رو همیشه باز است، در گلستان چشمم ز چه رو همیشه باز است، به امید آن که شاید تو شبی ز در درآیی. فشانم ز غمت شب جدایی. چه کنم که هست این گل باغ آشنایی. ز دو دید خون فشانم ز غمت شب جدایی.
چه کنم که هست این ها گل باغ آشنایی در گل ستان چشمم در گل ستان چشمم ز چه رو همیشه باز است به امید آن که شاید تو به چشم من درآیی تو به چشم من درآیی سر و برگ گل ندارم سر و برگ گل ندارم به چه رو روم به گلشن که شنیدم ز گلها همه بوی بی وفایی همه بوی بی وفایی
به کدام مذهب هستین، به کدام ملت هستین، بکشند عاشقی را که تا عاشقم چرا به طواف کعبه رفتم، به حرم رهم ندادم، که برون در چه کردی که درون خانه آیی، که برون در چه کردی
که درون خانه آیی در دل می زدم من، در دل می زدم من که نداز در آمد، که درآ که تو هم از آن مایی. در ازل پرتو حسنت ز تجلی دم زد، عشق پیدا شد و آتش به همه عالم زد. عقل می‌خواست که از آن شعله چراغ افروزد، برق غیرت بدرخشید و جهان برهم زد. مدعی خواست که آید به تماشاگه راز، دست غیب آمد و بر سینه نامحرم زد.
جان علوی هوس چاه زنخدان تو داشت، دست در حلقه آن زلف خم اندر خم زد. حافظ آن روز طربنامه عشق تو نوشت، که قلم بر سر اسباب دل خرم زد. زیبد که ز درگاهت نومید نگردد باز،
آن کس که به امیدی بر خاک درت افتد. این هم برگ سبزی بود تحفه درویش. علی نگهدار شما. آنچه شنیدید برنامه شماره 200 برگ سبز بود که به اهتمام آقای احمد عبادی با شرکت بانوان ملوک زرابی و الهه و آقایان قوامی، شهیدی، گلپایگانی، ایرج، زند وکیلی، جلیل شهناز، پرویز یاحقی و ناصر افتتاح در استودیوی گلها تنظیم یافته. اشعار به ترتیب از عطار، معتمد نشاط، مجذوب علی شاه، فخرالدین عراقی، حافظ و مولانا. آهنگ ابوعطا و شور. گویندگان روشنک، آذر پژوهش و سیما.